از همه اون دخترها خوشگل‌ترم. کسی به جز منو نمیتونه انتخاب کنه. مطمئنم اینطوری میشه. همه فکر میکنن من از یه خانواده پول دارم. کسی فکر نمیکنه یه دختر خوشگل میتونه از یه خانواده فقیر باشه. درسته که خدا منو تو این خونه به دنیا آورده، ولی من سرنوشتمو با فکر خودم عوض میکنم. این عکس‌ها رو فردا به مامان میدم که ببره و به اون نشون بده.